سلام مسئولین نهایت عزیز. قسمت آخری از این مثال ما و شما مانده بود select که ما و شما بتانیم تمام ریکارد ها را ببینیم. این دیگه خیلی ساده است، به این کدام اینپوت ما و شما نیاز نداریم. سیده ما و شما چی نوشته میکنیم؟ اس کوری یا select کوری نوشته میکنیم. ما میخوایم تمام ریکارد ها فیت شوه، پس چی نوشته کنیم؟ select star from student. بعد از اون این باید ما و شما اکزیکیوت کنیم. st.execute از کدام متد استفاده میکنیم؟ چونی دیتا رو ریتریو میکنیم اکزیکیوت کویری و همچنان ما و شما کویری خود برش پاس میکنیم و ای با ما و شما چی ریترن میکنه؟ ریزلت ست آف. شما میتونین ریزلت ست RS میخوایم در اینجا دکلیر کنیم. اول ریزلت ست شما امپورت کنین پکیج درست. بعد از شما میتونین دیسپلی بکنین. قبلا ما و شما دیسپلی کردن یاد گرفتیم. ریزلت ست دات نکست چک میکنه که آیا رو وجود داره در ریزلت ست. اگر رو وجود داشته باشه ما او رو از میمانه ما را که او رو از ریزلت ست فچ بکنیم. باز بار دوم روی دیگر رو چک میکنه به همین شکل تکرار. خب چطور میتونیم دیتا رو بگیریم؟ اینتیجر مثلا ما میخوایم آیدی رو بگیرم، آیدی رو دیسپلی کنم. ما نوشته میکنم SID چون ما شما آیدی رو فچ میکنیم. از ریزلت ست چطور فچ میشه؟ ریزلت ست دات گت آیدی تایپش اینتیجر است. نام کلامی که ما شما داریم آیدی است تو دیتابیس. به همین شکل ما string s name نوشته میکنم. s.get string و در اینجا ما شما میتونیم نیم پاس بکنیم چون نام کلام سمیکالن اضافه بکنیم. string s phone rs dot get string بعد از هم چی؟ phone. دیتا را هم فچ کرده میخوایم که دیتا رو دیسپلی کنیم. sysout اول میخوایم که SID پلاس بعد از اون یک تب فاصله داشته باشیم پلاس بعد از اون نیم بیا اس نیم پلاس بعد از اون هم باز یک تب فاصله کار داریم. بعد از اون پلاس فون داشته باشیم اس فون. به این شکل دیسپلی شد و پیش از این ما میخوایم که مکالمه ها هم چی بکنیم؟ مشخص بکنیم. ما میخوایم که اینی رو کپی کنم. کپی با جای ازی میشه که رو پیست کنین شما. پیست میخوایم که اینجا بیاید آیدی با جای نیم بیاید چی؟ نیم با جای فون بیاید فون. حالا ما و شما این رن خواد کردیم و خب ما و شما اینجا امو کچ بلاک داریم. چیز کچ بلاک ما اینجا سی کلش داخل ترای بلاک نوشته شده. میبینین شما کلش داخل ترای بلاک اگری ببینین تا این قسمت ترای بلاک است. این کلوزینگ ترای بلاک در این قسمت است. در اینجا باید ما و شما چی داشته باشیم؟ فاینلی بلاک. داخل فاینلی بلاک اول ریزلت ست ما و شما میشه که اینی ریزلت ست ما و شما دکلیر بکنیم در این قسمت همراه چون بخاطر ازی که باز بتانیم در این کلوز کنیم. اینجا ما دکلیر میکنم از global variable و از این قسمت ما و شما این را میتونیم پاک کنیم. مشکل نیست. در این فاینلی بلاک ما حالا میتونیم ریزلت ست چی کنیم؟ ریزلت ست کلوز بکنیم، استیتمنت کلوز کنیم، به همین شکل کانکشن کلوز کنیم. خب try catch گیر کنترل X و پیست میکنیم. شما این سیو میکنین. پروگرام ما مکمل شد. انشالله در ویدیو بعدی پروگرام چی میکنیم؟ این پروگرام ما شما امتحان میکنیم. در ویدیو بعدی امتحان میکنیم. خب کد ببینین، دقیق چک کنین. انشالله در ویدیو بعدی براتون امتحان میکنم. تشکر.